مسعود شعاری در سال 1340 در تهران دیده به جهان گشود. او آهنگساز و نوازنده برجسته ستار است. او موسیقی رو با سنتور شروع کرد نزد منیژری پور و بعدها نزد داریوش طلایی آموزش ستار رو آغاز کرد و از سال 61 در 21 سالگی آموزش ردیف موسیقی ایرانی و ساز تار رو نزد محمد رضا لطفی پیگیری کرد. همچنین از حسین علیزاده بسیار آموخت. او از استاد علی اصغر بهاری قطعات قدیمی و ضربی های قدما رو کار کرد و با کمک دو استاد ستارساز مهدی کمالیان و محمود هاشمی به پژوهش و بازسازی آثار مکاتب ستارنوازی دوره قدما از جمله سبا، هرمزی، فروتن و عبادی پرد. دو آلبوم شباهنگ و کاروان سبا محصول این دور است که در آلبوم شباهنگ قطعاتی رو در سگاه و اصفهان از استادانی چون علی اصغر بهاری، رکابیهان مختاری، یوسف فروتن و سعید هرمزی اجرا کرد و در آلبوم کاروان سبا برخی از قطعات استاد سبا رو که معمولا هم برای ستار توسط خود استاد اجرا شده بود بازسازی و بقیه قطعات رو تنظیم کرد و اجرا کرد. او آموزشگاه موسیقی همساز رو سالها پیش تأسیس کرده و همکنون هم این آموزشگاه به فعالیت خودش ادامه میده و مسعود شعاری تونسته شاگردان بسیار زیادی رو تربیت کنه. او تجربیاتی هم در موسیقی تلفیقی داشته که آلبوم های سیر، انتظار، در سایه باد و رهاب محصول این تفکر هست و او تونسته ساز ستار رو با یک ساز غیر ایرانی تلفیق کنه در این مجموعه ها. از آلبوم های صوتی که او درش همکاری داشته راز و نیاز از سال 67 با حسین علیزاده و علیرضا افتخاری که توسط انتشارات ماهور منتشر شده که توسط گروه عارف این آلبوم تولید شده. آلبوم کاروان سبا در سال 74 توسط انتشارات سروش یادباره استاد نورعلی برومند که زیر نظر محمد رضا لطفی منتشر شد و نصرالله ناصح‌پور اجرای آواز اون رو بر عهده داشت و آوای شیدا اون رو منتشر کرد و گروه شیدا به اجرای قطعات پرداخت. آلبوم نیایش که در سال 2000 منتشر شده اجرای گروهی هست. آلبوم سیر تکنوازی و تلفیقی که با همکاری کریستوف رضایی و توسط نشر هرمس منتشر شده در سال 80. آلبوم انتظار سال 84 منتشر شده توسط آوای شیدا و شامل موسیقی تلفیقی هست و نوازی ستار و تبلا با همراهی درشن لانند نوازنده تبلای هندی. در سایه باد در سال 86 توسط آوای باربد منتشر شده باز موسیقی تلفیقی هست با همراهی آرش مینویی و درشن آنند. آلبوم شباهنگ سال 89 توسط سروش منتشر شده که ستار نوازی به شیوه قدما هست و همراه تنبک کوشان یغمایی. آلبوم غروب سال 89 منتشر شده باز با آوای باربد و همراه گروه همساز که گروهی هست که خودش تأسیس کرد و سرپرستیش رو به عهده داشت. آلبوم رهاب به همراه گروه رهاب باز آوای باربد در سال 90 منتشرش کرد اجرای گروهی هست و کنسرت نیاوران در سال 90 منتشر شده و در اون سیان شعاری و درشنانند با او همکاری کردند. و ما کتاب هایی که ما در این ویدیو میخواییم به بررسی علامت گذاری ها در این کتاب ها بپردازیم، یکی کتاب گنجینه ستاره یک هست که به جلد دو و سه نرسید و احتمالاً در دست اقدام توسط ایشون هست که بازسازی آثار قدما و تنظیم اونها برای ستاره مؤسسه فرهنگی سرای اهل هنر اون رو منتشر کرده. کاروان سبا کتابی است که مجموعه آثار استاد ابوالحسن سبا درش برای ستار تنظیم شده انتشارات سروش منتشر کرده و هر دو این کتاب ها نایاب هست. همچنین مجموعه سیر که کتابی است مجموعه قطعاتی برای ستار که در همون آلبوم تلفیقی سیر به اجرای اونها پرداخت و به تازگی هم کتاب تحلیل نوت‌نگاری و نگرش بر ساختار موسیقی دستگاهی جلد یک دستگاه ماهور که منتشر شده. و همچنین کنسرت های زیادی در ایران و خارج از کشور برگزار کرد. او در مجموعه آثار خودش
از علامت‌های رایجی که بیشتر توسط علی نقی وزیری، حسین علیزاده و داریوش طلایی به کار رفته بود استفاده کرد و میشه گفت برای اولین بار با نگاه خاص به ستار علامت‌هایی رو هم اضافه کرده. باید همکاری او با حسین مهرانی رو هم نادیده نگرفت که مطمئناً کمک‌های حسین مهرانی به این مجموعه نوت نویسی کمک شایان بوده.